سلام دوستای عزیز، با آشپزخانه نظیف خوش آمدین. من میخوایم امروز در صحیح کلچه شربتی رو برایتان بگویم. ابتدا 2 عدد تخم مرغ را میشکنانیم. 1 عدد آن را تنها سفیدی آن را میگیریم. حالا شکر 5 قاشق غذاخوری اضافه میکنیم. 113 گرم مسکه اضافه میکنیم. نیم گیلاس روغن هم اضافه میکنیم. بیکینگ پودر 1 قاشق غذاخوری اضافه میکنیم و همچنان وانیل نیز اضافه میکنیم و خوب مخلوط میکنیم. حالا نیم گیلاس آرد سوژی اضافه میکنیم. حالا 2 نیم گیلاس آرد ساده را آهسته آهسته اضافه میکنیم. حالا خمیری که آماده کردیم 5 دقیقه استراحت میدیم. حالا خمیرمان را هموار میکنیم. حالا با هر قالبی که دوست داشتید آن را برش میدیم. حالا روی کلچه هایی که آماده کردیم با زردی که از قبل جدا کردیم را چرب میکنیم. حالا کلچه هایی که آماده کردیم را به حرارت 180 درجه سانتیگراد میمونیم تا پخته شود. حالا برای شربت آن در 2 گیلاس آب 2 گیلاس شکر را اضافه میکنیم. حالا 1 عدد لیمو اضافه میکنیم. وقتی که خوب جوش خورد 1 قاشق هم ایل اضافه میکنیم. حالا شربت ما نیز آماده است. کلچه هایی ما که آماده شد در روی آن شربتی که آماده کردیم را میاندازیم. حالا برای تزیین آن از پسته استفاده میکنیم. حالا کلچه شربتی ما آماده است. اگر خوشتان آمد لایک، کامنت و سابسکرایب فراموشتان نشود. نوش جان.